برای بچهای مدرسه‌ای که سرما میخورن تو فصل پاییز، مامانا بابا میخوان تقویت کنن سیستم ایمنی بچه رو، این کلیپ رو نگاه کنن. کمخونی داره، دست و پاش یخه، اصلا بچه ضعیفه، زود سرما میخوره. آیا واقعا راهکاری داره طب سنتی یا نداره؟ همش حرفه. آقا راهکار داره. یه فالوده بهت یاد میدم، هم میتونی شبا قبل خواب بدی بچه نوش جان کنه، هم میتونی یه دسر درست کنی، درشو ببندی بدی ببره تو مدرسه بخوره. شما نیاز داری به چی؟ یه دونه سیب رنده شده، یه قاشق گلاب. آقا اصلا بیایم یه دونه سیب عکسشو بذاریم، گلاب، عرق بیدمشک، عرق بهار نارنج، همه اینا رو مخلوط میکنی، بهش میگن فالوده سیب. یا بذار بعد در واقع شام بخوری یا دسر کن بده ببره مدرسه. کمخونی، فقر آهن، سردی دست و پا، سطح انرژی برای حافظه بچه‌هاتون توی مدرسه، حتی بچهای کنکوری، حتی راننده ها، کارگرای عزیز، کسایی که ضعف سیستم ایمنی بدن دارن، حتی برای شادابی پوست هم مفیده، حتی ریزش مو هم قطع میکنه. آقا دیگه چی میخوای؟ فالوده سیب بخور، با طبیب عادلیان هم همراه باش، حالشو ببر. حالا اگه با این کلیپ حال کردی یه لایک بزن، اگه حال نکردی که هیچی دیگه. خیلی مخلصیم. کلیپو استوری کن بذار همه مادرها استفاده کنن، بچه‌هاشون سالم و سلامت بشن. خیلی دوستتون دارم. بهترین ها رو از خدا برایتون میخوام. خدا نگهدار.